تصور کنید هزاران سال قبل یک امپراتوری عظیم از اینجا بر نصف جهان حکمرانی میکرد. اما قلب تپنده اون قدرت امروز در سکوت لاهور پنهان شده. اینجا یک قلعه نیست، یک تاریخ زنده است. سلام، به کانال پر از رمز و راز گشت و گذار در جهان خوش اومدید. بله، الان که به مهد عظمت و کانون تمدن لاهور قدم گذاشتیم، اجازه قدم گذاشتن بر دامان مروارید بی همتای معماری گورکانی رو خواهید یافت. جایی که چشم و چراغ قدرت نمایی شاهان این سلسله بوده و قرنها نامش میون نام قصرهای جهان درخشیده. قلعه تاریخی و زیبایی رو که روبروی چشمات میبینی قلعه شاهیه که در جوار مسجد پادشاهی قرار داره و عمرش چند سالی بیشتر از مسجده. به این معنا که پادشاه سوم سلسله مغولان هند قلعه شاهی رو ساخته و پادشاه ششم اونها مسجد رو به اون الحاق کرده. اما این بنای سنگی علاوه بر تاریخ رسمی چه رازهای پنهان و داستانهای ناگفته‌ای رو از دربار شاهان گورکانی در دل خودش حفظ کرده. در این سفر ما به تالار آینه ها خواهیم رفت و پرده از این شکوه فراموش شده برخواهیم داشت. برای شروع دکمه سابسکرایب رو بزنید و بیایید وارد قصر بشید. آماده این؟ بزن بریم. قلعه لاهور تنها بنای تاریخی در پاکستان هست که تاریخ کاملی از معماری مغول رو نشون میده. این قلعه در سال 1580 به دستور امپراتور مغولی اکبر کبیر در شهر لاهور که پایتخت امپراتوری او در قرن 16 بود ساخته شد. این قلعه برخلاف دیگر جاهای تاریخی لاهور که در دوران سلطنت اکبر کبیر ساخته شده بودند، از جنس مرمر سفیده. این در حالیه که اکثر آثار تاریخی دوران این امپراتور با آجرهای قرمز رنگ به راحتی قابل شناسایی هستند. در دوران امپراتوری این پادشاه مغولی، قلعه لاهور در اوج شکوه و عظمت به سر می برد و حتی بروز هم می شد. با ورود به قلعه لاهور که به قلعه شاهی هم معروفه، با دروازه بزرگی روبرو میشید. دروازه عالمگیری توسط پادشاه اورنگزیب در سال 1674 ساخته شد تا مکانی خصوصی باشه برای افراد سلطنتی خاندانش. این دروازه به حدی وسیع بود که اعضای خانواده سلطنتی حتی سوار بر فیل هم میتونستن وارد قلعه بشن. بعد از تماشای محوطه قلعه وارد بنای تاریخی لاهور میشید. دیوارهای کاشیکاری شده‌ای رو میبینید که تصاویر زیبایی بر روی اون نقش بسته. بعد از بازدید از کاشیکاری‌های بی‌نظیر به قسمت پلکانی این بنا میرید که اون رو راه فیل رو مینامند. این پلکان طولانی با دیوارهای عظیمی که در طرفین اون قرار داره، در گذشته فیل‌های شاهی و فیل سواران از اون میگذشتن. راه دیگه‌ای هم وجود داره که در حال حاضر ماشین رو شده و در قدیم محل عبور سپاهیان بوده. از راه پلکان فیل وارد قسمت مرتفع شاهی قلعه میشید. در اینجا منظره‌ای شگفت‌آور از کاخهای زیبای شاهی، باغ‌ها و چمنکارها و درختان شاهی به چشم می‌خوره که میتونید
لحظاتی رو به تماشای اونها بشینیم. قسمت‌های مشهور قلعه شاهی عبارت هستند از دیوان خاص، دیوان عام، قوطی مسجد، شیش محل، تماشاگاه نلخه. بنای قدیم قلعه شامل دیوان عام که محل برگزاری جلسات عمومی پادشاه بود، دیوان خاص که محل حضور افراد خاص چون شاهزادگان، وزرا و مشاوران بود و همچنین ایوان مشهور شیش محل که محل تردد حرمسرای شاهی بود میشه. در بین این سه بخش شیش محل هنوز هم به تابلوی نفیس و بی همتا میمونه که پیچیده ترین آینه‌کاری های اسلامی در اون جلوه‌گری میکنه. در ارگ شاهی محلی به نام دیوان عام بنا شده. این محل که در حیاتی بزرگ ساخته شده، محلی برای حضور مردم به منظور درج شکایات در پیشگاه شاه بوده. بالای این دیوان جایگاه مخصوص پادشاه ساخته شده و بر اساس اسناد تاریخی پادشاه بعد از شنیدن شکایت مردم، بعد از مشورت با وزرای خود در همان لحظه حکم خودش رو جاری می‌کرده. اینجا دیوان خاصه. شاه اکبر در دیوان خاص از میهمانان ویژه خود پذیرایی کرد و میهمانان خاص شاه اکبر همچنین در بخش مناطق مسکونی قلعه اسکان داده می شدند. جهانگیرشاه پادشاه گورکانی همچنین دستور نقاشی بر روی دیوارهای عظیم قلعه رو صادر کرد. گفته میشه این اقدام و طرح نقاشی بر روی دیوارهای عظیم در نوع خودش بی‌نظیر بوده. هرچند قسمت اعظم قلعه پادشاهی لاهور به دلیل گذشت زمان فرسوده شده، اما وجود دیوارهای بلند و دیگر استحکامات اون
هر بازدید کننده ای رو تحت تاثیر قرار میده. عمارت ناولاخا یک اتاق شخصی از جنس مرمر سفید با سقف منحنی هست که در کنار حیاط شیش محل در بخش شمالی قلعه لاهور قرار گرفته. این بنای تاریخی یکی از 21 بنای تاریخی واقع در قلعه لاهور هست. این سازه در ابتدا با سنگ‌های قیمتی و نیمه قیمتی منبت‌کاری شده بود. گفته شده که شاه اکبر برای ساختش 900,000 روپیه صرف این مکان کرده. این مکان به صورت مستطیل شکله و گنبدی استوانه‌ای اون رو پوشونده. اینجا شیش محل هست. شیش محل به زبان اردو یعنی تالار آینه خانه یا کاخ شیشه. کاخی که در منطقه برج شاه در شمال غربی دژ لاهور واقع شده. این کاخ در زمان سلطنت امپراتور گورکانی شاه جهان ساخته شده. این کاخ با تزئینات پرچینکاری بسیار و آینه‌کاری‌های پیچیده بر دیوارهای مرمری و سقف درخشش خاصی پیدا کرده و مورد استفاده شخصی خاندان سلطنتی و خدمه نزدیک بوده. این بنا یکی از 21 یادمانی هست که توسط شاهان گورکانی در داخل دژ لاهور ساخته شده بوده و به نگین تاج دژ معروفه. این کاخ در سال 1981 به همراه مجموعه دژ لاهور به عنوان میراث جهانی در یونسکو به ثبت رسید. این مکان به کاخ کریستال هم معروفه. شاه اکبر این محل رو طی 2 سال یعنی از سال 1631 تا 1632 با استفاده از معماران ایرانی بنا کرده. ایوان این محل با استفاده از سنگ‌های مرمر سفید سنگ‌فرش شده
و دیوارها و سقف شیشه‌کاری اون جلوه خاصی به اون میبخشه. شش محل با گذشت تاریخ و حوادث مختلف تونسته همچنان زیبایی خودش رو حفظ کنه. و اما بنای نلخه. بنای نلخه خوابگاه ملکه نورجهان بوده. مهندسین انگلیسی در تعبیه گنبد هزاره لندن از این ابتکار مهندسی ایرانی در ساختن نلخه استفاده کردند. سقف اینجا آینه کاری شده و چه هنر زیبایی در اینجا به کار برده شده که واقعاً قابل بیان نیست. وقتی که نورهای رنگین به سقف تابیده میشه، گویا که ستارگان رنگین در آسمان میچرخند. با تغییر رنگ چراغ‌ها کیفیت ستارگان و نورپاشی اونها هم تغییر میکنه. همه هنر در آینه‌کاری رنگی سقف این خوابگاهه. گویا که در شب‌های خاصی شمع‌های کافوری رو روشن می‌کردن و در پرتو لرزش شعله شمع‌ها که البته بوی اونها هم مستی-آور بوده، تابش و گردش ستارگان در سقف این اتاق سحرآفرین خواب رو به چشمان ملکه نورجهان می آورده. اینجا مکاتیب خانه است. کلمه مکاتیب خانه به معنای اتاق منشی یا دبیرخونه است و طبق منابع تاریخی این مکانی بود که منشی‌ها یا محاربین ورود به قلعه بزرگ لاهور رو ثبت می‌کردند. حتما از خودتون می‌پرسید که این مکان کجاست، چون در برجسته ترین مکان در قلعه باشکوه قرار گرفته. اما همیشه مورد توجه گردشگران و عموم بازدید کنندگان قلعه قرار نمیگیره. وقتی از طریق رمپ سلطنتی وارد قلعه میشید و با عبور از شبکه آهنی وارد باغ میشید، اولین ساختمان در سمت چپ شما مکاتیب خونه است. مکاتیب خونه صحن کوچیک و خلوتیه که درست در مجاورت مسجد موتی قرار داره. کتیبه فارسی بر نمای 8 نصب شده که نشون میده این کاخ به دستور امپراتور جهانگیر شاه در سال 1027 هجری قمری تحت نظارت معمار مأمون خان ساخته شده.